با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب میدونید که سلامتی جنبه‌های مختلف داره و مخصوصا مدیریت سلامتی نیاز به اطلاعات علمی خوبی داره. اینه که در این عرصه تکنولوژی و با توجه به شرایط کشورمان متاسفانه مدیریت سلامت با دنیا فرق‌های خیلی زیادی داره. به همین لحاظ توجه خاصی به این نکات میکنم که شما عزیزان اطلاعات دست اول مقالات و گایدلاین های روز دنیا را داشته باشید تا بر اون مبنا بتونید زندگی و بیماریتون رو مدیریت بکنید. خب در این برنامه به یه سری از کامنت های شما عزیزان و سوالات شما در رابطه با بیماری آرتروز زانو میپردازیم و مخصوصاً اندازه و نحوه پیاده‌روی. خب همونجور که بینندگانی که دنبال میکنن دیدن در چند هفته پیش ما یک برنامه داشتیم در رابطه با شواهد علمی و پیاده‌روی روی آرتروز زانو. این برنامه را من وقتی در جاهای مختلف شیر کردیم هم از تلویزیون و هم از سوشال میدیا ما پیام های خیلی زیادی اومد که واقعا جای خوشحالی داره که این همه عزیزان به سلامتیشون توجه میکنن و برنامه های علمی این گونه را دنبال میکنن و سوال میپرسن. به همین خاطر ضمن این که من در همونجا به این سوالات همیشه پاسخ دادم، حالا با کمی تأخیر، ولی خواستم به خاطر اهمیت موضوع یک برنامه هم در این مورد بسازم برای شما عزیزان که بدونید وقتی ما توصیه پیاده‌روی میکنیم بر مبنای شواهد علمی است و در همون برنامه هم شواهد علمی را برای شما ارائه دادم که باعث شد این همه سوال برای شما پیش بیاد. چرا که متاسفانه به خاطر دلایل مختلف از بیمه و پرداخت‌های مالی بیمه ها گرفته تا تعرفه های پایین تا نوع آموزش در کشور ما متاسفانه استاندارد نیست و یا شرایط کاری همکاران کادر درمان در ایران یک مقدار اختلاف نظر و عقیده و سلیقه در بین توصیه های فردی که آرتروز زانو داره با کشورهای غربی وجود داره. خب همونجوری که دیدید من در برنامه و برنامه‌های قبلی ده ها شواهد علمی براتون ارائه دادم که برای آرتروز زانو هم بایستی پیاده‌روی کرد و پیاده‌روی هم لازمه و هم مفید بینندگان برای آرتروز زانو. اینه که در اینجا چند تا از پیام ها و کامنت های شما را میخونم و توضیحاتی را که لازمه میدم. نکته‌ای که در تمام این پیام‌هایی که انتخاب کردم حائز اهمیت بود اینه که خیلی هاشون میگن من یا اصلا به خاطر درد نمیتونم راه برم. شما چجوری میگین راه برم؟ و یا دکترم گفته راه نرو ولی شما میگین راه برو. این دو تا نکته رو میخوام در این برنامه براتون توضیح بدم که چگونه و چجوری میشه با آرتروز زانو هم پیاده‌روی کرد و سلامتیشو حفظ کرد. خب ببینید بینندگان وقتی که یکی آرتروز زانو میگیره چند تا مشکل به وجود میاد. یکی اینکه درد شدید داره. یک نفر با آرتروز زانو یکم ورم میکنه، یکم دفرمه میشه، شکلش تغییر میکنه و دامنه حرکتیش محدود میشه، مایچه هاش ضعیف میشن و نهایتا شخص از پیاده‌روی و یا بلند شدن نشستن های زیاد خودداری میکنه چون درد رو کم کنه. پس نکته اول نوع نگاه ما و فرهنگ ما در رابطه با برخورد با درده. متاسفانه در کشور ما برخلاف کشورهای غربی، البته فقط کشور ما هم نیست، تمام میدل ایست، کشورهای آسیایی متاسفانه کاملا یک فرهنگ مختلفی در رابطه با برخورد و مدیریت درد نسبت به کشورهای غربی دارند. من دیدم بیمارای از چین، بیمارای از سنگاپور، از هند، از ایران، از خلیج فارس، تمام این مردم این منطقه همین که درد دارن دیگه تعطیل میشه همه چیز. ولی برعکسش
مردم کشورهای غربی که 30 سال اینجا زندگی میکنم، درس خوندم تو مطب و بیمارستان و جاهای مختلف، هزاران نفر با درد رو دیدم که نگاهشون و فرهنگشون و برخوردشون با درد کاملا متفاوته از کشورهایی که الان نام بردم. خب دلیل اصلیش یک سری خصوصیات اخلاقی، خصوصیات شخصیتی و از همه مهمتر فرهنگی و آموزشی هست. بینندگان عزیز، ببینید من یه مثال میزنم براتون که این یکم روشن بشه. همین الان من یک بیماری دارم، 82 سالشه ایشون و موقعیت خیلی خوبی هم دارن، هنوزم کار میکنه روزی 7-10 ساعت. بله 82 سالشه، هر روز فول تایم تمام وقت کار میکنه، سیاستمدار بزرگی هم هست. ولی ایشون علاوه بر این که روزی 1 ساعت و نیم 2 ساعت ورزش میکنه، میدوید تا همین 2-3 ماه پیش، تا اینکه به خاطر همون آرتروز مجبور شد رانشو تعویض کنه. در واقع تعویض مفصل ران یا همون مشابه تعویض مفصل زانو هست که آرتروز زانو منجر به تعویض مفصل میشه. ایشون دقیقا تا 1-2-3 هفته قبل از تعویض مفصل هم تمام ورزشاشو انجام میداد با درد و بعدش رفت تعویض مفصل کرد و اومد. حالا تعویض مفصل خوب شد، به طور کامل دامنه حرکتی و ثباتش همیشه خوب کردیم براش. یه مدت هم ران بعدیش درد کرد. خب میدونیم در سن 82 سالگی آرتروز و دیجنریت شدن مفاصل خیلی طبیعیه. پای دیگهشون درد کرد، اونم تقریبا 80-90% خوب شد طی چند جلسه درمانایی که انجام دادیم. ایشون هر سال در همین آخرای خرداد ماه می از ساوت ویلز، یعنی کشور ویلز در نظر بگیریم، از جنوبش تا شمالش یک کوههای خیلی زیبایی داره. با بچهش، همسایهش، دوستش، با 3-4 نفر بیشتر نیستن معمولا. چندین ساله که من اطلاع دارم این موقع 5 روز تمام از جنوب ویلز به شمال ویلز پیاده‌روی میکنن در طی 5 روز. امسال خیلی برای من سوال بود که آیا ایشون میتونه اینو انجام بده یا نه. ایشون علیرغم بالا پایین کردن و دردهایی که داشت، رفت این مسیر رو دوباره پیاده‌رویش رو انجام داد. هفته پیش برگشت و انقدر کیف کرده بود، انقدر سرحال اومده بود، تمام درداش از بین رفته بود. جالب اینجاست اون ران چپش هم که یکم درد میکرد کامل خوب شده بود و ایشون روزی 30,000 قدم 5 روز تمام از جنوب تا شمال ویلز روزی 30,000 قدم پیاده‌روی کردن، اونم در کوه و تپه و سنگ و کلوخ، نه راه آسفالت و پارک و غیره، چون از روی کوه ها میرفتن و شبا در یک هتلی جایی میخوابیدن، باز فردا از تو کوه ها در واقع بیابون و کوه و کمر ادامه دادن. که پیامش هم برای من اینجا فرستاده، با افتخار الان اینجا میبینید اسکرین شات پیامشو. اینقدر خوشحال و قبراق و الان اومده سرحال و سالم و داره میدوه با پای مصنوعی و 82 سالش، روزی هم 7-8 ساعت کار سخت. این یک نمونه از تفاوت بیماران و نحوه زندگی مردم در کشورهای غربی است تا کشورهای خاورمیانه. من 10 بیمار دیگه میتونم مثال بزنم براتون. یک خانمی 103 ساله زانو درد داشت. یه دفعه اومدم پیشم، بعد یه بار رفتم خونه‌اش، پله‌هاشو نگاه کنم، اینا یه سری توصیه بکنم. دیدم از پله‌اش میدوه، 3 طبقه پله رو میدوید. 103 سالش. یه خانم دیگه داشتم 97 سال، همین نزدیک مطب ما زندگی میکرد. به ما زنگ زدن گفتن من میخوام شما یک سری تمرین به من بدی که من بتونم همیشه اون نیم ساعت پیاده‌روی روزانه‌مو حفظ کنم. ببینید زانو دردم داشت، پای مچشم ورم داشت. اتفاقا این نحوه برخورد ما با درده، ولی متاسفانه مردم ما همین که درد پیدا کنن سریع استراحت رو انتخاب میکنن و برای درمانش هم یا سراغ دارو میرن یا مسکن یا آنتی بیوتیک یا هر چی که دم دستشون باشه شروع میکنن بخوردن. بعد میرم پیش دکترم باز یک سری داروی دیگه میده. به هر حال
مباحث خیلی زیادی هست در این مورد، حرفای خیلی زیادی هست. من میخوام چند تا از کامنت های شما رو بخونم که نشون دهنده این دیدگاهه. اینه که امیدوارم شما عزیزان با دید باز به این مسائل نگاه کنید. وقتی ما میگیم در حد توان پیاده روی بکنید، یعنی یه نفر که میتونه 5 دقیقه، یه نفر میتونه نیم ساعت، یه نفر میتونه 1 ساعت. پس هیچ کسی تو دنیا وجود نداره که نتونه در حد توان پیاده روی بکنه. اینه که امیدوارم شما عزیزان سلامتیتون و پیاده روی رو مخصوصا جدی بگیرید تا بتونید به سلامتی خودتون کمک بکنید. یک بیننده گفتم من چند روز پیش دکتر فوق تخصص زانو رفتم، گفتند اصلا پیاده روی نکن و عکسم را دیدن، گفتن مشکل نداری و آرتروز داری. خب ببینید این یک نمونه. فوق تخصص ارتوپدی گفته اصلا پیاده روی نکن، در صورتی که اینجا به همه بیماران آرتروز میگن شما پیاده روی کن، میگن ورزش کن. یک مقاله یک بار براتون اینجا به طور مفصل توضیح دادم که 60% بیمارانی که آرتروز زانو داشتن با هفته 2-3 دفعه انجام 5-6 تا تمرین در طی 6 هفته نیاز به جراحی نداشتن. دوست دیگه گفتن سلام، مرسی از شما، مادرم درد زانو داره، دکتر گفته مفصل فاصله افتاده و آرتروز هستش، باید زیاد سر پا نباشی، راه نری، ولی شما میگید پیاده روی. و اینکه احساس میکنم دیگه راه نمیتونه خوب بره، مخصوصا سوار ماشین شدن و حتی زانو خم نمیشه، درد داره، لطفا راهنمایی کنید. خب بیننده عزیز ببینید شما به مادرتون اگه همینجور ادامه بده 2 ماه 3 ماه بعد بایستی 2 نفری بلندشون کنید تو همون ماشین بذارید. من نمیگم آرتروز درد نداره، دوستان اشتباه نگیرید حرف منو. من میگم بهتره آدم یک مقدار درد تحمل کنه ولی باز 4 قدم پیاده روی بکنه که تا قند و فشار خون و ناراحتی قلبی و نورولوژی و غیره هم اضافه نشن به اون زانو درد. بیننده گفتن سلام دکتر جان، من آرتروز پا دارم، دردم زیاد است، دکتر میگوید باید تزریق ژل کنی یا آیا برگشتی دارد؟ دوباره تشکر. ببینید دوستان در مورد تزریق ژل خیلی سوال پرسیده شده. این روش ها هنوز تازه هستند، میتونه نتیجه بده، برای که میتونه نتیجه نده ضرر چندانی ندارن، ولی من به عنوان کارشناس برای شما نمیتونم بگم انجام بدین یا نه. این هنوز جدیده و تحقیقات زیادی لازمه تا یک نوع نتایج گیری بهتری بشه. بیننده دیگه گفتن با سلام و خسته نباشید آقای دکتر، دکتر به من گفتن چون آرتروز شما پیشرفته هست پیاده روی سمه براتون. من الان چیکار کنم؟ ببینید دوستان اون پیاده روی نکردن سمه. شما بشین تو خونه‌تون 3 ماه حرکت نکن دیگه سم تمام بدنتو میگیره. من راحت و واضح حرفمو میزنم دوستان. سم موقعی در بدن جمع میشه که شما حرکت نکنید. اینو از من بشنوید. من با توجه به مطالب علمی اینو براتون میگم. شما لزوم نداره برید 5 ساعت 2 ساعت 3 ساعت پیاده روی بکنید، ولی سر پا که میتونی وایستی بیننده عزیز، شما وقتی سر پا وایستین تمام مایچه پات کار میکنه. اصلا خم و راست هم نکن زانوتو، پیاده روی هم نکن، ولی لااقل نیم ساعت سر پا وایستا، یه ربع سر پا وایستا که اون مایچه ها کار بکنن، فعالیت زانوت کاملا قطع نشه. با سلام و خسته نباشید آقای دکتر، سپاس از آموزش های خوبتون. ببخشید اگر دکتر بهمون بگه کل غضروف از بین رفته و آرتروز شدید داری و نیاز مبرم به تعویض مفصل هست، آیا باز هم پیاده روی مناسب است؟ بله، بایستی پیاده روی تا روزی که مفصل انجام میشه، تعویض مفصل انجام میشه انجام داد، چرا که بعدش هم اصلا شما برای چی تعویض مفصل میکنید؟ برای اینکه پیاده رویتون ادامه بدین، برای اینکه زندگیتون دوستان پیاده روی یعنی زندگی. شما پیاده روی رو از خودتون قطع کنید یعنی زندگیتون اصلا، یعنی نشستن توی یک جا و تکون نخوردن. حواستون به این هست اصلا. بعد چون پیاده روی نکردین بدن ضعیف میشه، شما بعداً نمیتونید پاشید برید دستشویی به همین راحتی. من الان میشناسم کسایی که نمیتونن پاشن از جاشون اصلا به خاطر اینکه حرکت ندارن. ببین دوستان شما اگه از همون روز اول که زانو درد گرفتین
شروع کنید فعالیتاتون رو ادامه بدین، تمرین هایی را در کنارش انجام بدید که ما 3-4 تا برنامه برای زانو درد داشتیم. مرحله 1 2 3 4 رو انجام بدین، اون موقع به این روز نمیرسید. نکته اینجاست، شمایی که هنوز دردتون کمه به این زانو اهمیت بدین. معلومه وقتی که غضروف از بین رفت دیگه اون غضروف بر نمیگرده، دیگه شما نیاز به تعویض مفصل دارید. و اینم اشاره بکنم که دوستان، حالا در جواب چندین بیمار گفتم، واقعا وقتی به مرحله رسید که نمیشه کاری کرد، باز تعویض بشه اون مفصل. صبرتون هم بیفایده است، خوب نمیشه اون. منتها نکته اینجاست که تا موقعی که تعویض نکردین، شما بعضی وقتا 2-3 سال 6 ماه شاید زمان ببره. اون موقع اگه پیاده روی نکنید 4 تا بیماری دیگه هم اومده سراغتون. بیننده دیگه گفتن سلام، من قبلا در هفته 3 روز هر روز 3 ساعت ورزش میکردم. ببینید این فرد سالمی بوده. در سالن و چون آرتروز داشتم راه میرفتم ولی نه زیاد اوکی بودم، ولی 2 سال اخیر پیاده روی میکردم تقریبا 45 دقیقه و هر روز. متاسفانه آرتروز بدتر شد طوری که الان نمیتونم بدون مسکن 2 قدم راه برم. عکسم گرفتم، استخوان زانو روی هم است و دکتر گفته باید تعویض مفصل بشه. ناگفته نمونه، من آمریکا زندگی میکنم، زیاد به دکتر اینجا اطمینان ندارم. ببینید دوستان، ما ایرانی‌ها متاسفانه از همون سیستم دایجا ناپولونی که تو ذهن همه ماها هست، خیلی از هموطنان میان میگن من دکتر انگلیس دکتراش بدن، آلمان دکتراش بدن، آمریکا دکتراش بدن، اونایی که تو ایران میگن دکتر ایران بدن. دوستان، این بی‌اعتمادی به دکتر رو کاملا از مغزتون بیاریم بیرون. به دکترتون اعتماد کنید. دکتر هر جایی در هر کشور و شهری درس خونده باشه، بالاخره یک حداقل‌هایی بلده. حالا درسته پزشکی خیلی متفاوته، دکترها با هم دیگه خیلی متفاوتن، ولی این عدم بی‌اعتمادی برای شما مشکل ساز میشه. من توصیه میکنم در آمریکا راحت به دکتر اعتماد بکنید و تعویض مفصل انجام بدین، چرا که به جای رسیدی که دیگه نیاز داریم به تعویض مفصل. سلام خدمت آقای دکتر، من سالها پیاده روی میکردم، آرتروز زانو پیشرفته داشتم، پاهام پرانتزی بود، ساعتها پیاده روی کردم، اصلا درد نداشتم با اینکه آرتروز شدید داشتم. به هر حال 7 سال پیش تعویض مفصل زانو هر دو پا همزمان انجام دادم. این نکته خوبیه دوستان، خیلی وقتا اینجا هم بیمارا هر دو زانو رو انجام میدن تعویض مفصل که مسائل جانبیش خیلی کمتره. به خاطر پیاده‌روی که کرده بودم فقط 3 روز استراحت کردم. ببینید دوستان، دقیقاً این نکته که من میگم شما باید قبلش پیاده‌روی بکنید، چون دوران ریکاوری شما بعد از آرتروز و تعویض مفصل خیلی راحت و کمتر میشه. ایشون چون پیاده‌روی کرده بعد تعویض مفصل 2 تا زانو فقط 3 روز استراحت داشته. بعد از فیزیوتراپی کم کم پیاده‌روی رو شروع کردم. دکتر عزیز، الان روزی 6 تا 7 کیلومتر با همین زانوهای عمل شده پیاده‌روی میکنم و خدا را شکر هیچ مشکلی ندارم. دقیقا شما درست میفرمایید، بهترین ورزش واسه خودنسانی پاها و عضله سازی همین پیاده‌روی هستش. ببخشید طولانی شد. حتی اینجاها 2-3 ماه قبل از تعویض مفصل بیمار میفرستن فیزیوتراپی که تقویت بشه بافت‌های پاها برای بعد مفصل تعویض مفصل. همین الان من 2 تا 3 تا بیمار دارم ACLشون پاره شده، لیگامنت کراس لیگامنت ضربدری زانو، اومدم برای پری اپ ریهاب میگن، قبل از جراحی. اینه شما بایستی با مدل این خانم به زندگیتون توجه بکنید تا جایی که درد اجازه میده واقعا که با اکثر آرتروز زانو میشه پیاده‌روی کرد. درد یکم داره، حالا 4 5 6 از 10 نمیدونم، شاید 10 از 10 باشه، ولی باز به کل سیستم بدنتون باید توجه بکنید. اون خون رسانی شما با پیاده روی و ورزشه که به پاهاتون میرسه. چون اگه وقتی رو تخت بشینید 4 ساعت، مایچه‌هاتون ضعیف میشن، آتروفی میگیرن، مچ پاتون از حرکت میفته، زانوتون از حرکت کامل میفته، اون مایچه‌ها فعالیتشون رو از دست میدن و همه بدنتون رو میگیره. از طرفی هم بیماری های دیگه که اشاره کردم. یک بیننده گفتن دکتر جان برای کسی که درد سیاتیک داره پیاده‌روی ضرر نداره؟ خیر، اتفاقا لازمه برای شما، نه تنها ضرر نداره بلکه لازمه. بیننده گفتن سلام آقای دکتر، زانوی من خیلی درد داره و موقع راه رفتن از خانه به هم ساییده میشه و خیلی دردناکه، چه کار کنم؟ در ضمن
روماتیسم هم دارم. گیرند شما اگه با تمرینات مرحله 1 و 2 زانو خوب نشد، حتما پیاده روی، حتما تعویض مفصل رو مد نظر داشته باشید. جناب آقای دکتر سلام، جسارتا میخوام عرض کنم که کسی که زانو درد و آرتروز داره که نمیتونه راه معمولی بره، چه برسه به پیاده روی کند و تند. من خودم سالها با آرتروز کلنجار رفتم، آخرش هم مجبور به تعویض مفصل زانو شدم و انگار که دوباره متولد شدم. خب خیلی هم عالی بیننده عزیز، ولی نکته اینجاست که همه بیمارا مثل هم نیستن. یکی با 2 ماه پیاده روی نکردن فشار خون و قند و بیماری نورولوژی میگیره، یکی شاید 6 ماه، یکی شاید هیچ وقت. ببینید سلامت اینه دوستان. منی که الان اینجا نشستم 2 ماه بشینم خونه و پیاده روی نکنم، نمیدونم 2 ماه دیگه چی انصارمو داره. اینه که بینندگان پیام خیلی زیاده، نکات خیلی زیادی مطرح شده. من یه پیام دیگه براتون بخونم. درود بر شما دکتر. پیاده روی برای افرادی که همزمان دچار بیماری آرتروز و پوکی استخوان شدید و روماتیسم مفصلی شدن چه تجویزی دارید؟ با سپاس. برای شما هم در حد توان یه روز میتونین یه روز میتونین 5 دقیقه، یه روز میتونین 1 ساعت پیاده روی بکنید، یا 5 دقیقه 10 دقیقه صبح، 5 دقیقه 10 دقیقه ظهر، 5 دقیقه 10 دقیقه عصر. اصلا بیرون هم نمیتونین برین، توی خونه پیاده روی بکنید. به هر حال ما داریم به پایان برنامه میرسیم. در این پایان برنامه میخوام یه خبر خوبی به شما بینندگانی در لندن و اطراف لندن هستیم بدم. روز کلینیک با افتخار یکی از بالاترین سیستم های اندازه‌گیری فشار روی پاها و در واقع مشکلات پا را که میگن گیت اند موشن آنالایز برای شما آوردیم و در خدمت شما عزیزان هستیم. کسانی که بودی کف پا، صافی کف پا یا هایپرموبیلیتی و شل بودن مفصل مچ پا را دارند و یا هر بیماری دیگه‌ای در کف پا دارید، به ما میتونید مراجعه بکنید که اینجا یک خلاصه از اینو میدینید. این ساینش Make Your Move Fits یک در واقع کفپوش هایی هست که در بهترین کارخانه در اروپا در بلژیک 3D پرینت در واقع هر قسمت از کفپوش با یک ماتریال خاصی ساخته میشه و شما روی یک فورس پلیتی راه میرید. تمام اندازه نیرویی که به جاهای مختلف پای شما وارد میشه را ما نشون میدیم. دستگاه تحلیل و آنالایز میکنه و خوشبختانه من در دوره مستری اینو با سیستم خیلی پیشرفته تحقیقاتی هم کار کردم باش. در اینجا در خدمتتون هستیم. کسانی که هر مشکلی با پا و یا پیاده‌روی دارن میتونن به ما مراجعه بکنن تا یک کفپوش براشون سفارش داده بشه و از مشکلات پا راحت بشن. حالا 6 دفعه روی این راه برو لطفاً. یه پاتو میذاری وسط و معمولی just try to walk normally. عالی. خب حالا stand on it. با 2 تا پا در وسط فوت اسکن وای میستی. سعی میکنید وزنتون برابر باشه کامل روی 2 تا پا و حالا 1 پا. عالی. و تمام اینا از طریق به کامپیوتر که سافتوار خیلی خاصی داره وارد میشه و اندازه‌گیری میشه و حتی برای آنالایز چیزم استادی و مطالعه پا هم خیلی کمک میکنه. Thank you very much. با تشکر از شما عزیزان در اینجا به پایان برنامه میرسیم. تا برنامه بعد و هفته بعد، شب و روز خوش. خدا نگهدار.